سلام به کانال یوتیوب راگ آکادمی خوش اومدین. امیدوارم که حالتون خوب باشه. قبل از هر چیز سابسکرایب رو فراموش نکنید تا از ویدیوهای آینده ما باخبر بشید. امروز هم با یک ویدیو جدید از سری ویدیوهای آموزش آدوبی پریمیر در خدمت شما هستم. توی ویدیوی امروز میخوام ترفند خاصی رو بهتون آموزش بدم که باهاش بتونید صدا رو به حالتی تبدیل کنید که انگار پشت تلفن داره شنیده میشه. خب اول این صدا رو بیاید با هم بشنویم. سلام به کانال یوتیوب راگ آکادمی خوش اومدید. حالا برای اینکه این صدا رو بخوایم تغییر بدیم حالتش رو به طوری که انگار داره پشت تلفن شنیده میشه، اول باید صوتمون رو انتخاب کنیم که من این کار کردم. از توی منوی پریمیر قسمت آدیو رو کلیک میکنیم و قسمت دایالوگ رو وا میکنیم. اینجا در اصل ما داریم مشخص میکنیم که نوع صدایی که میشنویم یک دیالوگ یا یک مکالمه است، صدای چند نفر یا یک نفره. توی بخش پریست میتونیم گزینه‌های مختلفی رو انتخاب کنیم که نوع صدا رو تغییر بده. اینا چیزاییه که به صورت پیش‌فرض توی خود پریمیر وجود داره. حالا توی این مورد خاص من from the telephone رو انتخاب میکنم. حالا بیاین یک بار دیگه با هم دیگه صدا رو بشنویم. سلام به کانال یوتیوب راگ آکادمی خوش اومدید. همینطور که دیدید صدا انگار که یک نویزی روش افتاد و تبدیل شد به صدایی که انگار داره از پشت تلفن شنیده میشه. البته گزینه‌های زیادی توی این بخش پریست توی منوی دایالوگ وجود داره که حالا میتونیم در آینده از خیلی هاشون استفاده کنیم. فعلا اینو داشته باشید. امیدوارم که استفاده کنید و لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.